همراهی عزیز، همونطوری که الان مشاهده میکید افتخار یعنی داریم که در خدمت یکی از شاعرای بسیار بسیار توانمند و فوق العاده دوست داشتنی در استان لرستان استاد عزیز نادری بودیم. استاد عزیز نادری کارهای بسیار زیبا و ماندگار این خلق کردنه، هم غزل‌های بی‌نظیر، دوبیتی‌های فوق‌العاده، ترانه‌های بسیار بسیار زیبایی دارن که حالا در مورد یکیشون یا مفصل صحبت بکنیم. استاد حالت چطوره؟ سلامت باشی، خیلی ممنون. خوبی؟ خوشید؟ قربانت برم، خیلی ممنون. سپاسگزار. استاد چه خبر؟ حال احوال خود؟ سلامتیت خوبیم، داریم میگذرونیم روزگاره تا ببینیم چطور مو. انشالله با خوبی و خوشی روزگار سپری وکی. راجب سائق‌هشه یا لیوه که یکی از معروف ترین ترانه های که استاد عزیز نادری گفتنه، دوست دارم یه خلاصه راجب داستان ای شعر فرمایش بکید که بعد هم سیمو دکلمش بکی استاد. بله، این شعر یه شبی که برف و مایی، بعد هوا صاف بی در بود چنوشوی میم سائق‌هشه، یعنی برفی ها یخ میکن و خیلی هوا سرد موه. یه دیوه بیده تایی کورش هر کارتون تایی زهی خاموش بینی همه گوت هایی سری تش بلیز موه میره تا ته خدا. یه سشار بچه با کبریت میاش تش میزن، مثلا که تش میگرد خوش خاموشش میکردن. و غیز کردم و بچه نگاه گفتم چارید بایی بدبخت راتم 5-6 تا جواسیش قریم امام نیام تش سیش رو کردم. دیم سریم کرد گفت وای جنگا درازت هونه ناری رهونه خودتو. بعد من خیلی تحت تاثیر این شرایط و این موقعیت قرار گرفتم. این شعر گفتم که خوشبختانه و در مردم نشست و خیلی خوش شما. الان دوست داریم استاد شعرن و او صدای دلنشین خود سیمو دکلمه بکید. چشم. سائق‌هشه دهونه زن و داری رکم بید پا تا فرق سر. یه ویدیم پا تش کوره کلیز هی میگو تش بو بلیز تش بو بلیز بو بلیز ها باد بیام تا ته خدا ها بون موره و نه خدا جاش دانم ها کجا نمیزنه کسی من نون خدا که میزنه. نصف شب وقتی که من سرد موه، وقت جر و تا و قدرد موه، وقتی من سر تا و پام بی میزنه آسم و سین ساز چپی میزنه، وقتی جارشان به شم سر میکه درد دل با ساقی که سر میکه، وقتی درویشی میمیره به صدا پرس پوکش گرم گرم تق خدا هر که گوش بگیره خدا نمیزنه دل زوینه رنگ وی میزنه. همی ون و شنرون نه خدا همی میگود مرح خدا مرح خدا مر خدا ای شعر زیتر کلی بکه زلی بر از افتو درا مجمعی بکه شدرازه تش کور کلیز بو بلیز بو بلیز بو بلیز. یه دفعه سید سرتاپا مکرد چون وریسا دست تمنا با مکرد گفت فدای قد و بالات بام مری دیر جون تو دم جیبتری مرشیم آواره به مسکنی ننگ دوست و خنزار دشمنی رمن وجکو و حال زار کم قادر آرم سرد کار بارو. بش گفتم ای عاشق پاک خدا باسبانی رنق کاک خدا چه ده ظاهر جیبی جان دلم من بیچاره به ظاهر. سائق‌هشه دهونه زن بدر رکم بی دپا تا فرق سر لیویدیم پاتشی کور کلیز همی گو تش بو بلیز تش بو بلیز.
خدا جاش دونم ها کجا نمیزنن کسی منو نه خدا که میزنن کسی منو نه خدا که میزنن